اسم من حامده، دانشجوی ترم آخر کارشناسی ارشد و بچه دوم خانواده. تو خانواده ما همه چیز عادیه، خیلی اتفاقات عجیبی توش رخ نمیده و رویدادها به راحتی قابل پیش بینی هن. همه چی رو روال و بدون دردسر و حوصله سربر که من همیشه ازش استقبال کردم. البته تا این روزی که دارین میبینین، یه روز مثل بقیه روزا، ولی این بار غیر قابل پیش بینی. هم طبق معمول روزهای دیگه رأس ساعت 9 از خواب بیدار شدم. من عاشق این لحظه های خونم، سکوت و آرامش. صبح که بابا و معطلی میرن سر کار، ماما یا کلاس آموزش رانندگیه یا خونه خاله شیرین. بعدم نشستم علارغم میل مامان بابام اونجوری که چای و دوست داشتم شیرین کردم و صبحونم رو خوردم. شکلیه. بعد برای تمرکز یه نیم ساعت برنامه صبحگاهی تلویزیون رو دیدم. سه، شنبه هم مثل روزهای دیگه. چهار، شنبه کلن روز سختیه. پنج، تا حالا بهش فکر نکردم. عدد گزینه مورد نظرتون رو به 20350 پیامک کنید. نزدیک های ساعت دهم بالاخره به مقاومت درونیم غلبه کردم و دست و صورتم رو شستم و بالاخره نشستم سر پایان نامه. پایان نامه ارشد که 3 ماه تا دفاع ازش وقت داشتم و با همین برنامه روزانه‌ای که واسه خودم چیده بودم، اگه اتفاق خاصی نمی‌افتاد سر روز دفاع همه چیز به موقع برای ارائه آماده بود. همه چیز رو برنامه، آروم و بی استرس. تا اینکه سلام استاد. استاد چیزایی گفت که انتظار شنیدنش رو نداشتم. حالا دیگه دچار بی برنامگی، ناآرومی و استرس شده بودم. انگار داشتم آزادی مو از دست میدادم و دنیا به هم گل و زنجیر میزد. سلام بابا. حامد جان. جان. میخوای که لذت شستن ماشین با من شریک بشی؟ نه ممنون، من کار دارم. بس اون شلنگ برای کفار بگیر بشو دست درد نکن بابا. بابا فقط سریعتر من کلی بابا. خیلی خوبه. میگم من جریان خریدی ماشین واسه دوستم؟ بله 100 بار گفتم.
تعریف کردم واسه دیدم آدم زد توی ماشین گیر کرد مجبور شد 48 ساعت توش بمونه. بله شما برای اینکه عشقتون رو به ثابت کنی تو سرما و بیرون موندی که تنها نمونه گفت. آب زمین نگه بگیر رو ماشین. پس بذار جریان واسه تعریف کنم که یه دفعه از عقب زدم به مامان. اینقدر خنده‌دار اوایلی بود که بابا مامان ادام ازراج کرد. بابا زد من تو بدترین شرایط زندگی من. بعدن قشنگ میشینیم با هم یه سر فرصت شما هر چی دلت بخواد صحبت کنیم. یعنی من این همه راه بودم میخوام من تنها بذاری؟ بابا بذار سه تا کوچه اومدی میگی این همه راه؟ اصلا نمیخوام بذار برو. برو دیگه. حیف این دستگل رو بردم گذاشتم تو حیات شما. خونه مسعود خیلی بهتر. خب 10 دقیقه. آها. سلام ماما. سلام ماما. کی اومدی؟ همین الان. مامان داشت کج شده بود داشتم با این گوشکوبه صافش میکردم. مامان من یه شرایط جدیدی برام به وجود اومده میتونم بهتون بگم؟ آخه چیه مامان نگران شدم. این دفاع پایانم بود که 3 ماه دیگه بود. آه واقعا؟ آره دیگه میگم دفاع پایانم 3 ماه دیگه است. بعد با کی حرف میذارم من؟ مامان یادم میره حالا چی شده تکرار میکنم یادم میمونه 3 ماه دیگه پایانم. خب افتاد 1 ماه دیگه. اون وقت یه چرا یادت میره؟ مامان 3 ماه دیگه شده 1 ماه دیگه میدونی یعنی چی؟ یعنی من دارم بدبخت میشم. یعنی دیگه وقت سرخاروندن ندارم. یعنی 12 ساعت بعد کار کنم. یعنی دیگه خرید و کار و اماتوری و اینا اصلا هیچی. یعنی فکر کنین حامد اصلا وجود خارجی نداره، فقط سکوت و تمرکز. چشمتون میبره. آ بدتر از این میبینی چیه؟ که اگه تو 1 ماه تموم نشه استاد من برای 1 سال میره دوره تحقیقات خارج از کشور. یعنی دیگه من بدبخت میشم، 1 سال همه زندگی میفته عقب. دکترا، پایان‌نامه، دفاع، خودم و پرونده ها میریم لای منگنه تمام. الا قربون پسر دکترام بشم که هرچی نگات میکنه با قیافت میکنه تازه داره دیپلم میگیری. مامان آن چش. خب گفتی که کسی کار به کارت نداشته باشه، بعد سکوت تمرکز، بعد اینکه آها تو اصلا ماما صبح تا شب برو تو اتاقت فقط بشین رو پایان نامه کار کن، کسی به کارت کار نداره، سکوت تمرکز بود. برو در واکو برو زنم درست میکنم. بابا سلام. سلام بابا. آقایان و خانم ها، لحظه ای رو که منتظرش بودیم از راه رسید. دروغ میگی اکبر؟ باور کن تاهره. وای من 29 سال منتظر دیدن چنین لحظه ای بودم. بچه خودم هم باور نمی کردم ولی با اتفاق افتاد. میشه به منم بگین این اتفاق چیه؟ بازنشستگی پدرت. اه این لوسوازی ها چیه؟ اون قیافه بشاشتو نشون بده. نه آخه سوال شد برام، مگه همه بعد 30 سال بازنشسته نمیشن؟ خب خواستم جا باز کنم برای جوونا. حامد چه خوب. میخواستم بپرسم که از این بعد دیگه همش پیشمونی؟ همش. بابا خیلی مونده. چیه مزاحم کارتم؟ نه فقط خواستم ببینم چقدر مونده. هم خب چقدر مونده یه معنا داره، یعنی من باید پاشم تو 1000 تا کار داری. نه بابا من اصلا غلط بکنم من حرفا نمیزنم. بفهمی اصلا کامپیوتر برای شما هر چقدر دلتون میخواد بازی کن. باشه میشینم بازی میکنم. من که کاری ندارم، ولی این کار مفیدی ندارم، میشینم عین بچه ها بازی میکنم. حامد یه کمی خرج بابات کن، با هم مهربون باش، ترحم کن، نزار دوچار افسردگی بعد از بازنشستگی بشن. آخه 29 سال با چه عزت و احترامی داشتم زندگی میکردم، حالا بهترین احترامی رو که میخوان برام بذارن تو متروی صندلی به هم میدن که بیا بیا بشین. بابا کیف کردی بابا؟ بیشتر رفقای بازنشسته من اینطوری هم دیگه، یعنی نچسب و نونور، ولی بابا تو میبینی این جوونیاش جذاب، هنوزم رو فرم و مقتدر. بابا جون یه ساعت که کار کردی بعد من میام با کامپیوتر بازی کنم. بی همگان به سر شود، بی تو به سر، بی تو به سر نمی شود.
داغ تو دارد این دلم، داغ تو دارد این دلم. جای بازنشست شدی دیگه نباید بری در رو باز کنی؟ خانم شما این همه تو این خونه زندگی کردی، هنوز زنگ در خونه رو تشخیص نمیدی؟ ده پس این یعنی چی بود؟ این یعنی تو اداره وقتی من زنگ میزدم فوری برام چای میآوردن. این یعنی دمنوش، حالا نوعش فرق نمیکنه. یعنی لطفا بی همگان به سر شود. اکبر این معنیش چی بود؟ برو در رو باز کن تا بدونی معنیش چی میشه. ای دره؟ اومدم بابا، اومدم دیگه. چیه؟ سلام، اومدیم. اکبر آقا مبارک، تبریک میگم. واقعا خوشحال شدم، خواهر به تبریک میگم. عمرت بشم ان شاءالله روزی خودت باشه. حامد چطوری؟ خبرهای خوشی دارم برات. یعنی خوشتر از خبر بازنشستگی من؟ پس چی؟ تازه شاید از اونم بهتر باشه. خب بگیم ببینیم چیه. بانو بفرمایید. سلطان شما بفرمایید. نه بانو شما بفرمایید. بگو دیگه سلطان. بگو دیگه بانو. بجام سلطان. آه بله. هیچ قبول دارید یه مرد میتونه تو زندگی خودش آقا و اوستای خودش باشه؟ شرط و اگه قرار باشه که یک خانوم خودش اوستای خودش باشه، باید اول کسب و کار خودشو داشته باشه. حالا اون کار کاسبی حتما نباید بیرون از خونه باشه، مخصوصا اینکه اگه قرار باشه توی خونه کیک ببازیم و اینترنتی بفروشیم. واسه همین من امروز مقتدرانه استعفا ناممو تقدیم اداره کردم. و ما امروز با کیفیت ترین و متفاوت ترین کیک فروشی اینترنتی شهر رو توی خونمون افتتاح کردیم. سلطان؟ بانو؟ ارساین عطاری سلطان کیک. دروغ میگی؟ راست میگم، جذاب نیست؟ عالیه. یعنی دیگه همش خونه این؟ همش. داداش خلم گاوه؟ واقعا کمیاب در حال انقباض، آخریشه. این بهترین جای خونه. خیلی بمیرم مامان، از خواب بیدارت کردی؟ نکن دیگه. آخه این فقط با این صدا از خواب بیدار میشه. دایی جان 6 ماه افریقا بودم مسافرت، الان اومدم یه سلام پرت کنی ما میگیم. سلام دایی. علیکم سلام. حامد میدونی برات چی آوردم؟ ببین یه چیزی برات آوردم، نمیدونی دیگه. یه تیشرت اونجا زیاد میپوشن، دادم عکس محبوب ترین آدم عمرتو چاپ کردم. انیشتر برو بالاتر بپوشن اندازه تنه. برو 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 انیشتر. برو با من خوب بیایا. الان دستت میده دادش به من. اینجوری نیست، یاد میدم به بابا. دست درد نکنه، ولی همون مال خودم خیلی بهتره. خیلی عمالی ازش درد گرفت بابا. آخه بابا چه درد گرفت. خیلی قشنگ، عکس منم زده بودی کنار. مبارکه. نگاه کن یه دارم جا باز میکنم. نگه من خودم هم از زیر پوشه. چه آره خوشگل. میگم حالا که همه دور هم جمع هستی، من میخوام یه حرف مهمی بزنم. تصمیم گرفتم از حالا به بعد هر هفته نوبتی خونه یکی تو باشم. اینور حیبه من همش دور همی. باورم نمیشه. منم باورم نمیشه. پدر جان آماده کردن اتاقت با من، قدمات رو تخم چشمات. خدا نگهدار چشمات بابا. بابا جون جونم، تخت تو اتاقت تو خونه من سر جاشه. ممنون از همه تو. از همه تو ممنون. چته تو؟ بابا جون من کم اینجا رو خالی کردم، شما وسایلتون رو بذار. دست در نکنه بابا، به زحمت افتادی. حامد جان تو رو تخت میخوابی یا رو زمین؟ من رو زمین. بگم اون دریچه کولر هم ببن، من جلو کولر استخون درد میشه. بابا جوراب تو در بیار. در بیار. باش بابا.
بابا بزرگ فرق میگم من ممکنه شبا یه خورده بیشتر بیدار بمونم یه رو پایان نامه هم کار کنم و اینا شما ممکنه اذیت شید هنوز داری رو پایان نامه کار میکنی حامد؟ بله ولی خب آخراشه میدونی دایی وقتم هم کمه دیگه به سکوت و تمرکز و آرامش نیازه آخ حامد سکوت و تمرکز میخوای بیابونای ماسای یارا افریقا سکوت حرف نداره دایی اصلا چی شد شما یه رفتین الان این وقت یه برگشتین توضیح داره افریقا بابا این چی دستت این پوماده من نمیزنم بابا بابا کف پات 6 ماه نبودم شبیه کبیر لود شده میدونی قلقلگی هم جون من دست بردار بابا تو این سن و سال از تو بعید هام پا رو بگی بگی پا رو بگیری از اسم محرومت کن اسم چیه بابا ممنون نیستم میشه بعدن بگی پا رو خودت هم از اسم محروم میکنی الان پا همه پا رو بگی پا رو بگی بابا ببخش بابا حالت بده تو این سن و سال محکم بگی محکم بابا بدم بیا محکم محکم بابا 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 اکبر به دادم برس اکبر به موقع اومدی بیا پادو بگی چه خبره خبر خیر میبینی که داریم پاشو پوماد میزنی بابا پوماد جمع کنی به افتخار بازنشستگی من بریم بالا جوجه کباب بزنیم مرد حساب برده خانومت 6 ماه نبوده یه سیخش هم به افتخار ما بزن اقلا به افتخار دایی جون و افریقا یا مثلا به افتخار عمو عطری که کسب و کار اینترنتی شو راه انداخته خب شما هیچی نگو پدر بزرگ شما هم تشریف بیارین بله حتما بابا عطاران ری میاد حالا ری خیلی خوب میاد بریم بابا بابا جون اجازه میدی پاتو پماد بزنم یا نه بابا میدونی قلقلفی که هم خیلی آروم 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 بگی پاتو بگی پاتو بگی من بگی بشنگ ببین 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 بابا من میگم میشه من بمونم خونه رو پای نهار کار کنم قضا حاضر شد بیام آره بابا تو اینا رو بیار بالا دیگه کاری باید نداریم دیگه برگرد رو پای نهار کار هوا رو ببین چهار تایی هم میومدن گفت یکی منو به پادلان اینا میفته حامه بابا این رد کمک کنی زغالا رو از دست بابا بزرگ بگیر نمیخوام بابا برو یه چاقو بیاد داری شما از کنی ما چاقو نمی بازی چاقو نه تو آشپزخونه است برو پایین خودت بیار ببین اینقدر فشکتیه دیر آوری این با دندون باز کرد دندون مال این حرف هاست خب خواستم کارتون را بیاد خب پس من برم دیگه نه بابا اون گوشه باز اونجا رو پر کن بیا بعد میاد جاد بیا جلو حالا خیلی خوب ناله میکنه بیا جلو دقت کن دیگه اکبر آقا چند یه کبری تا میخوای بزنی بزن نش بابا اصلا بده من بگی اینجا بزن خب خواهد نه آفرین به حلقه هم بلدی در بیره خوده نه بابا رو به باد گرفته و من فقط جهتش رو عوض کردم آره جهتش رو عوض میکنی فردا سیگارشو میکشه حالا نمیکشه حامد جا ماما یه دقیقه بیا کارت دارم بابا چی؟ دور همین موبایل دیگه همه دادی من بده من منتظر تماسم ماما میگم که اون آنتنه رو یه سر بچرخونه امروز تلویزیون اصلا خوب نشون نمیده ماما آنتن قدیمی است اصلا سیمش وصل نیست خب چیزه پس اگه اینطوره با اصلا بکم بندازش دور حالا بعدم باز میکنم ولی چه کاری داره خیلی خب اصلا نمیخوام مامان چرا قهر میکنی الان میرم دو ساعت از خود داری کامل بسی کنی اوزه کن آه چه آره الان درست اون بیز نکرده دیگه الان شیرین تو مطمئنی دختری قد آنتنه الان که دارم دقت میکنم اینا آنتنم بلندتره آنه تو این چی؟ آنه که باید دلش خیلی بلند میشه اون خیلی کوتاهه خب دیگه قروز نکرده دیگه صافای ساده بچه این شوخه گیرش نمیاد نگو قیافه بچه هم شکلی دبیرستانی هست خب دختری بهت قورتش میده بلش کن حامد ماما بلش کن آنتنو بلش کن دست باز کردم حامد جان اینا رو سری ببر پایین میام برمیدارم گوشیشونو من اینو باز میکنم برو زود دور کن بابا این یکی؟ نه این؟ نه این؟ دکتر داره میری گوجه هم بیزمت با خودت بیا
بابا بپا در رو از پشت قفل نکنی گیر داره. اوله مگه در رو قفل کنه؟ برو دیگه. حامد جا ماما گوجا را اگه میخوای بیاری حتما بشورشون ها، خوب نشسته است. بابا جان خوشش اومده شیرین. خش حواسم نبود در عباس قفل کردم، فکر کنم به خاطر ترس دوران کودکیم. زنگم نمیتونم بزنم، بابا بزرگ گوشیاشونو جمع کرده. حالا چیکار کنیم دیگه؟ مجبورم برم بشینم سر پایان‌نامه‌ام دیگه، مجبورم. لپتاپم 72 73 74 75 76 77 78 79. آفرین بسون، بری جلا. حال کردی روتو کم شد؟ برو بابا، حرارت سمت تو کم بود. عزیزم من با آتش فشان در حال فوران سلفی گرفتم باهاش. ببینم گوشی افتاد تو گدازه سوخ بخار. بابا عزیزای من با هم دوست باشیم. غذا چی شد؟ غذای ما آماده است، سفره شما کو. سفره پک آمدیم. بیا بیا بیا. حکمان آقا. چه خوب مغز بخ بشه. سفره رو بگم. دوغو بذارین اون بر. محسوم. میگم ببین بیا یه ارتباط تصویری بگیر با نسرین. بچه هم خیلی دلش میخواست پیشم اون باشه. من که پایم. پایم. نگه بنگان داری؟ نه نه. با لپتاپ حامد بخواهی تماسی. بده لپتاپ بده. لپتاپ بده اینجا. من میشینم اینجا. من خودم سفره رو میندازم. تو بشین. حالا اصلا من هیچی، جوجه کباب بدون گوجه خوردن داره. لپتاپمو چیکار کنم؟ الان بهتون نشون میدم. اینترنت بی اینترنت. آخه بچه هم چرا این ریختی شو؟ مسعود نکن تو رو خدا، عجله نکن میاد الان. بزن بره تو رو خدا، اشتهامون کور شد. چی؟ یعنی چی اشتهامون کور شد؟ بچه هم تو شهر غریب چی کنه تو داره؟ توجه آن لحظه ای که انتظار میکشیدید فرا رسید. جوجه جوجه دامه جوجه. یک جوجه ای براتون کباب کردم که انگشتاتون رو باهاش میکنم. من یاد یه خاطره افتادم، جزیره آدم خارم. آدم خارا تفلکی ها وقتی آدم گیرشون نمیمد زغال درست میکردن، دست و پاهاشون رو کباب میکردن. اونا اینجوری هم میگه. مسعود یعنی تو کوفتمون نکنی این غذا رو ول نمیکنی؟ نمیخورن، دست باشون نمیخورن. خیلی خوب دیگه. یکی نیست بگه آخه لپتاپ وسیله شخصیه، مثل مسواکه، مثل جورابه. دم به دقیقه بی اجازه برش بیدم. من پایان نامه دارم نمیشه. تو چه مرگه تا آخه قفل میشی دیگه باز نمیشه. بابا بابا میگم احساس نمی کنی یه چیزی کمه؟ کمه؟ آره فرشی که داریم. نه نه همه چی هست. همه چی هست؟ نه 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 بفهمید بفهمید. اول نوات من داغ داغ ماشالله. بیا هی جوجه کبابه عطاری عین کیکای خودی هم تو رو از گلو میرفت پایین. من که فعلا خوابم. تو چرا لم دیدی بس خودت نیومدی؟ حامد تو چرا اینجایی پای هست؟ نهار خوردیم؟ آره مفصله بود. بعد حس نمی کنی یه چیزی کم بود؟ من گفتم یه چیزی کمه. چی؟ گفت بابا بود. گوجه فرنگی. میگم این جوجه گلون پایین نمی رفت سفت بود. آره چیه مامو؟ آخه بچم لپتاپشو میخواست. این گوجه رو نتونسته برسونه، عذاب وجدان گرفت. آه.
سلام نسرین، ممنون خوبه. ماما اینا کجا؟ آره ماما اینام دیگه نهار خوردم. من رو پس خوابیدن. نسرینه؟ نسرینه سلام ماما، چطوری؟ قربونت بشم. ماما خوبی؟ اکبر بیا نسرینه. قربونت بشم. چطوری؟ نسرینه ببخشید آقا بچه‌ها. سلام ماما. خدا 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 ماجرای من شروع شد. ماجرام با خانواده‌ای که باهاشون بزرگ شدم، ولی هیچ وقت انقدر تو هم اونم تو حساس‌ترین روزهای زندگیم کنارشون نبودم. اینکه بتونم پایان نامه‌مو به موقع و سر یک ماه برسونم بستگی داره به اینکه چقدر بتونم از وقتم تو شب‌ها که همشون خوابن استفاده کنم. ماشین عتیقه بابا بزرگ بهترین جا برای رسیدن به این هدفه. سلام. سلام بابا، شما که اینجایین؟ بابا من خوابم نبرد، گفتم بیام اینجا شاد خوابم ببره. آه به خاطر خروپوفای بابا بزرگ؟ نه بابا، من صبح دیر از خواب پا میشم، شبا خوابم نمیبره. گفتم اینجا خانه خلوته، شاید خوابم ببره. خب دیگه پس من برم مزاحمتون نباشم. نه بابا کجا بری؟ بشین. حامد جان، من خیلی تو این سالها برای تو کم پدری کردم. حالا که دیگه بازنشست شدم، وقت بیشتری دارم، میخوام تمام تجربه هامو در اختیارت بذارم. بابا دستتون درد نکنه، فقط فکر نمی‌کنید الان وقت مناسبی نیست؟ نه بابا الان بهترین موقعشه، خلوت پدر پسری. گوشت با منه؟ بله با شماست.